سلام به همگی، وقت همگی بخیر. مهدی معرفتی هستم، مدیر عامل مجموعه پیمان. در خدمت شما هستیم با یک صحبت چند دقیقه‌ای در خصوص موضوع پرداخت مستقیم. خواستم صحبتم رو با این سوال شروع کنم که بعد از صحبت‌های جناب آقای ضابطیان من یه نکته به ذهنم رسید. آیا شما تجربه پرداخت وجه و هزینه رو با بلیت اتوبوس نمیدونم کدومتون داشتید؟ شاید ماها که یکم تو دهه 60 یا قدیمی‌تر باشیم این تجربه رو داشتیم. نمیدونم این تجربه پرداخت وجه با بلیت اتوبوس چقدر براتون جذاب بود، نبود، تجربهش به چه صورت بود؟ حالا ما یکم میریم جلوتر، یکم مدل‌های پرداخت وجه رو بررسی میکنیم و در انتها دوباره سعی میکنیم به این مورد برگردیم. این هم از چالش‌های صحبت هست و ما در پیمان یک شعاری داریم، پرداخت لذت بخش، که پرداخت‌ها رو سعی می‌کنیم برای افراد لذت بخش کنیم. یکم بررسی کنیم ببینیم چه مدل‌های پرداختی در دنیا وجود داره برای فروشگاه آنلاین. خب استفاده از دبیت کارت، کردیت کارت و دایرکت دبیت خب هست، پیپل، گوگل پی، اپل پی و موبایل ولت. اینها مدل‌های مختلف پرداختی است که تو اپلیکیشن‌های مختلف وجود داره. طبیعتاً ما تجربه برخی از اینها رو داریم در کشور، در ایران، ولی تجربه برخی از اینها هم برامون جزء همون آرزوهایی است که خیلی دوست داریم برای ما هم اتفاق بیفته، بتونیم راحت‌تر یک سری از پرداختامون رو انجام بدیم. طبیعتاً بیشترین پرداختی که الان ما داریم و استفاده می‌کنیم در ایران و با استفاده از دبیت کارت هست. کردیت کارت، خب گرفتن خود اون کردیت کارت از طریق بانک‌های ما یه معضل هست و خیلی پیچیده و سخت هست هر کسی بخواد کردیت کارت بگیره. دایرکت دبیت خب یک موضوع جدیدی هست که چند سالی است شروع شده استفادهش، ولی هنوز جای کار زیاد داره و مدل‌های بعدی رو هم مشاهده می‌کنید که اونها خیلی شاید هنوز رایج نشده. بریم ببینیم مردم توی اروپا چه فکری در رابطه با این برخی از این مدل‌های پرداخت میکنن. برای 29%، حالا یک بررسی انجام شده برای سال 2024 هم هست، 29% مردم فرانسه براشون استفاده از دایرکت دبیت خیلی لذت بخش و جذاب بوده. این عدد توی آلمان 17% هست، توی سوئد 37% و در اسپانیا 31%. می‌بینید پس یکی از مدل‌هایی است که خیلی جذاب هست برای مردم. البته اینو توجه داشته باشید که ممکنه برای هر فرد چند مدل پرداخت جذاب وجود داشته باشه، یعنی خیلی از جمع اینها ما نمی‌خوایم به عدد 100 برسیم. مدل‌های دیگه پرداخت هم طبیعتاً وجود داره. می‌بینید مثلا برای 11% هم خیلی جذاب نیست تو فرانسه، یا برای 12%، ولی به نظر میاد که دایرکت دبیت یکی از گزینه‌های جذاب هست. از طرفی دبیت کارت و کردیت کارت هم خب طبیعتاً جذاب هست. تو بعضی از جاها مثلا دایرکت دبیت گزینه اول هست، ممکنه بعضی جاها گزینه خیلی رقبای نزدیک هم داره. یکم از اروپا میایم سمت شرق آسیا. اونجا هم یک مصاحبه انجام شده بوده که این هم مربوط به سال 2024 هست. با 2031 نفر مصاحبه انجام شده که ببینیم افراد براشون چه گزینه‌ای برای پرداخت جذاب هست. خب کردیت کارت اونجا چون رواج بیشتری داره جزء گزینه
اولی هست که برای مردم جذاب هست. بحث بعدی خب دایرکت دیبیت هست، پرداخت‌های آنلاین خب طبیعتا اونجا رواج داره و یه نکته جالبی که اونجا هست خب یه تعداد زیادی هم خیلی کلا روش‌های پرداخت آنلاین براشون جذاب نیست که اون 18% هست. این هم یه نکته‌ای هست که باید بررسی دقیق‌تری روش انجام بشه. میتونید بررسی کنید که چرا این اتفاق تو ژاپن میفته. حالا از ژاپن دوباره یه سری میزنیم به اطراف خودمون در ترکیه. در ترکیه یکم شرایط متفاوت‌تر هست. کردیت کارت و دبیت کارت و مدل پرداخت در حالا پرداخت هزینه و بعد من خدمات رو بعداً بگیرم کشین ادوانس مدل است که جذابیت بیشتری برای مردم داره و بعد از اون دایرکت دیبیت قرار میگیره. می‌بینید تقریباً تو همه جا با یه نسبتی دایرکت دیبیت جزء گزینه‌های جذاب هست و ما باید یکم فکر کنیم که چرا در ایران چجوریه شرایطش. به این موضوع میخوایم کم کم برسیم. این گزارش هم که خدمت شما دادم این هم مربوط خیلی جدید هست، یعنی این هم برای 2024 هست. خب یکم بریم سمت پلیرهای حوزه دایرکت دیبیت. خب در اتحادیه اروپا یک استانداردی وجود داره سیپا که بر مبنای اون دارن خدمات دایرکت دیبیت رو ارائه میدن. طبیعتاً یکم انگلیسی هم که واحد پولشون ها حتی زمانی که در اتحادیه اروپا هم بودن متفاوت‌تر بود، پوند بود خیلی، با اینکه عضو بودن الان که دیگه نیستن خارج شدن. حتی اون موقع هم که عضو بودن یکم شرایطشون متفاوت‌تر بود و یک زیرساخت دیگه‌ای دارن به نام بکس. در آمریکا هم ACH نتورک هست که دارن زیرساخت مربوط به دایرکت دیبیت رو ارائه میدن. خب ما هنوز زیرساخت رسمی و عمومی هنوز مثلا از طرف بانک مرکزی یا شاپرک برای موضوع دایرکت دیبیت به طور رسمی معرفی نشده. از طرفی خب بعضی از پرووایدرها مثل گوکاردلس، استرایپ و پیپل دارن این خدمات رو به فروشگاه‌های آنلاین و به اپلیکیشن ها ارائه میدن و ممکنه بعضی از اینها با چند تا از این نتورک ها کار بکنن، با چند تا از این زیرساخت ها کار بکنن و خیلی عمومی تر هستن. مثلا گوکاردلس هم با سیپا کار میکنه، هم با بکس کار میکنه و داره این خدمات رو ارائه میده. مشابه این رو به نوعی ما در ایران به نوعی گوکاردلس، استرایپ و پیپل رو در بعضی از مجموعه هامون، در بعضی از پرووایدر هامون داریم، ولی اون استاندارد هنوز وجود نداره. یکم وارد بحث آمار بشیم ببینیم چقدر جذابیت داره. اونجا همه براشون جذاب بود در فرانسه، در کشورهای مختلف. ببینیم در اتحادیه اروپا حالا تراکنش‌ها، آمارها، استفاده از دایرکت دیبیت شاید خیلی قدیمی‌تر هست، ولی آمارهایی که ما اینجا آوردیم از سال 2000 هست و به نوعی دیتا رو از بانک مرکزی سایت بانک مرکزی اروپا گرفتیم. می‌بینید در سال 2000 حدود 12 میلیارد تراکنش دایرکت دیبیت ما داشتیم و این در طی این سالها افزایش پیدا کرده. احتمالاً تو سالهای 2020 و 2021 به واسطه موضوعات کرونا استفاده از این خدمت بیشتر بوده و بعد از اون در سالهای 2022 و 2023 یه مقداری کاهش داشتیم، ولی کماکان 21 میلیارد، بیش از 21 میلیارد ترانزکشن در اتحادیه اروپا بر مبنای دایرکت دیبیت زده میشه. خب این موضوع یکم ما رو باید یه ذره به فکر وامی داره که واقعا ما چقدر تراکنش داریم و چرا در ایران تراکنش‌های دایرکت دیبیت اینقدر کم هست. مجددا داده ها رو بخوایم مقایسه کنیم می‌بینید که مثلا در آلمان بیشترین استفاده از دایرکت دیبیت هست، بعد از اون فرانسه هست و هلند، اسپانیا و سایر کشورها می‌بینید داره استفاده میشه و در آلمان حجم تراکنش بسیار بالا هست. یعنی بیش از 10 میلیارد تراکنش دایرکت دیبیت در سال انجام میشه. خب یکی از موضوعاتی که ما توی ایونت داریم بحث سوپر اپ ها هست. میخوام یکم
وارد این فضا بشیم. ما دایرکت دیبیت رو صحبت کردیم، براش اطلاعات، یه سری از اطلاعات و داده هایی که وجود داشت دادیم. این طرف هم برخی از سوپر اپ ها و نوبنک ها رو داریم که دارن خدمات ارائه میدن. یکی از نکات جالبی که وجود داره، یه تعداد زیادی از این سوپر اپ ها در این کلا موضوع سوپر اپ خیلی برای آسیایی ها جذاب هست و در کشورهای آسیایی خیلی بیش پررنگ‌تر هست موضوع سوپر اپ ها و می‌بینید خیلی از این سوپر اپ ها مربوط به همین منطقه است، مربوط به چین هست، کره هست، هندوستان هست. توی این سوپر اپ ها و نوبنک ها یه دیتای جالبی ما پیدا کردیم. میخوام یکم این رو ارتباط بدیم به موضوع دایرکت دیبیت. یکی از مسائل اصلی که وجود داره خب تو این سوپر اپ ها و دارن خدماتشون رو ارائه میدن، بحث پرداخت ها هست دیگه، که خب مردم بتونن یه خدماتی میگیرن، حالا تو هر کدوم خدمات متفاوتی هست تو هر کدوم، ولی اون بحث پرداختشون به چه صورت داره انجام میشه تو این اپلیکیشن ها. 40% کاربران و یوزرهای مثلا ویچت قرارداد دایرکت دیبیت بستن، یعنی این سرویس رو فعال کردن رو اپلیکیشنشون. تو بعضی از اپلیکیشن ها می‌بینید تا 50% رسیده، دیگه کمترینشون مثلا در حد 30% هست. خب این یه دیتای خیلی ارزشمندی هست. واقعا آیا ما تو سوپر اپلیکیشن هامون انقدر مشتری داریم که دایرکت دیبیت رو فعال کردن؟ آیا اومدیم انقدر فرهنگ سازی رو انجام بدیم برای مردم که واقعا یک مدل پرداخت جدید دایرکت دیبیت رو بتونن فعال کنن، استفاده کنن؟ این یک مسئله خیلی مهم است و شاید دلیل اون حجم تراکنش بالای دایرکت دیبیتی که شما مشاهده می‌کنی این تعداد زیاد کاربران دایرکت دیبیت هستن. خب انگلستان رو آمارایی که دادیم مال اتحادیه اروپا بود. حالا تو آمارای انگلستان هم دیتای جالبی وجود داره. از حجم زیاد تراکنش حدود 5 میلیاردی در سال و ارزش تراکنش‌های 1268 میلیارد پوندی که خب نشون میده چقدر استفاده میشه از دایرکت دیبیت. من این گزینه دوم خیلی برام مهمه. از هر 10 پرداخت قبضی که داره انجام میشه در بریتانیا، 7 پرداخت بر اساس دایرکت دیبیت هست. ما در ایران حدود 60 میلیون اشتراک داریم برای قبض آب و برق و گاز و تلفن‌های ثابت. از طرفی حالا طبق آمارهایی که همراه اول و ایرانسل ارائه دادن، فلوش مثلا 80 میلیون شماره همراه اول وجود داره، 60 میلیون، بیش از 66 میلیون شماره ایرانسل وجود داره. از این تعداد، حالا بعضی از اینها ممکنه ماهانه قبوزشون رو صادر کنن، بعضی هاشون 45 روزه، بعضی هاشون 2 ماهه، ولی از این تعداد زیاد قبوزی که داره صادر میشه، آیا واقعا ما دیتایی داریم که چقدرشون دارن به صورت دایرکت دیبیت پرداخت میشن؟ خود این هم نشون میده که یک حوزه بسیار مهم برای دایرکت دیبیت حوزه پرداخت قبوز هست. به جز پرداخت قبض توی بریتانیا حوزه‌های دیگه‌ای هم هست که داره استفاده میشه، از دایرکت دیبیت دارن استفاده میکنن. ولی خب میبینید بیشترین پرداخت، مثلا بیشترین استفاده برای پرداخت قبض موبایل هست. حالا البته که حوزه‌های دیگه‌ای هم بود که یکم به قول معروف شاید با شرایط و فرهنگ ما نمیخورد، یکم شاید مسئله ساز بود، ما از این لیست حذف کردیم بعضی از موارد رو. ولی به صورت کلی می‌بینید در صنعت بیمه بسیار کاربردی هست، برای بحث‌های سرمایه‌گذاری کاربردی هست، برای بحث‌های VOD ها استفاده میشه و همینجوری تا می‌بینید صنایع مختلف رو شما می‌بینید. آیا واقعاً تو صنایع مختلف ما دایرکت دیبیت اینقدر نفوذ کرده؟ تو اپلیکیشن هایی که دارن این خدمات رو میدن آیا اینقدر نفوذ پیدا کرده؟ به نظر میاد که هنوز ما خیلی فاصله داریم با این موضوع. یه دیتای جالبی که وجود داره و میخوام بگم سطح شفافیت، البته خب دوستان مثلا تو حوزه پرداختی خب دوستان شاپرک زحمت میشن یک سری دیتاها رو میدن. اینجا هم دیتا وجود داره، یعنی بحث نرخ خطاها.
که بر اساس حالا از ژانویه 2023 وجود داره تا خیلی دیتای آخرین دیتایی که ارائه شده، ببینید هولوش 2.23% تراکنش‌ها به خطا میخورن. این هم نشون میده که زیرساختایی که بانک‌ها دارن ارائه میدن برای این حوزه، زیرساختای خیلی آماده و مهیا و خیلی دارای شرایط خوبی است که میتونه این خدمت رو ساپورت کنه که فقط 2% تراکنش‌ها با خطا روبرو میشن. حالا از اینجا به بعد ما یکم می‌خوایم بیایم ببینیم شرایط دایرکت دیبیت تو ایران رو بررسی کنیم و به نوعی ما از همین موضوع شروع می‌کنیم. در ایران چه اتفاقی میفته؟ خب هولوش 44% تراکنش‌هایی که رو دایرکت دیبیت هست الان با موفقیت انجام میشه و انتقال وجه موفق داره، یعنی مشتری پول تو حسابش هست و داره پرداختش که با دایرکت دیبیت انجام میده با موفقیت انجام میشه. اما هولوش 45% هم افرادی که اومدن فعلا دارن از دایرکت دیبیت استفاده میکنن، وقتی که پرداختشون رو انجام میدن با موفقیت انجام میشه به دلیل اینکه پول تو حسابشون نیست و موجودی حسابشون کافی نیست برای اینکه اون خدمتی که مد نظرشون هست رو بگیرن. 11% اما 11% تراکنش‌های ما فیل میشه. این 11% به نسبت اون 2% میبینید خیلی متفاوته. به نظر میاد شاید یه بخشی از اون به زیرساختی که داره ارائه میشه از سمت ما برگرده، یه بخشیش به زیرساختی که بانک داره ارائه میده برمیگرده. شاید برای بانک‌ها هنوز با توجه به حجم بالای تراکنش‌های کارتی که دارن بالا نگه داشتن سویچ کارتشون خیلی مهمتر باشه تا زیرساخته که داره API های بانکی ارائه میده و دارن بحث‌های اوپن بانکینگ رو دارن. این رو باید کار بکنیم. اما برای اون 45% که موجودی ندارن میشه چی کار کرد؟ راهکاری به نظرتون هست؟ به نظر میاد یکی از مسائل اصلی که وجود داره و میتونه کمک کنه برای توسعه کسب و کار دایرکت دیبیت و گسترش استفادهش موضوع اووردرافت هست. یعنی اگر به هر دلیلی مشتری در حسابش پول نداره بابت گرفتن یک خدمت، ما بتونیم این خدمت رو به مشتری ارائه بدیم و بعداً بریم سراغ مشتری و اون هزینه‌ای که مشتری حالا اون موقع می‌خواست از خدمت استفاده کنه و پول تو حسابش نبوده رو حالا به نوعی بعداً با راهکارهایی که داریم وصول کنیم و به این صورت نرخ تراکنش‌های موفقمون رو ببریم بالاتر. تو اون صنایعی که من خدمت شما نشون دادم مثلا در بریتانیا، خب صنایع زیادی بودن. به نظر میاد که خب ما این گستردگی صنایع رو داریم، ولی همه این صنایع واقعا امکانات فنی این که بیان خودشون پیاده سازی زیرساخت دایرکت دیبیت رو در ساختارهای خودشون انجام بدن ندارن، یا ممکن اصلا خودشون اپلیکیشنی نداشته باشن. یه بیزنس حالا سنتی است که با بعضی از مدل ها اومدن یه ذره شرایطش رو بهتر کردن ولی اپلیکیشنی ندارن. مدل نوکد میتونه بهشون کمک کنه، یعنی توسعه توسط ارائه دهندگان زیرساخت انجام بشه و اونها بیان به نوعی از این زیرساخت نوکد استفاده کنن و این خدمت رو به مشتریانشون ارائه بدن. این مسئله خیلی میتونه کمک کنه به گسترش استفاده از دایرکت دیبیت و اون گستردگی صنایع رو بیشتر کنیم. و بحث لینک پرداخت هست که خب برای پرداخت‌های به C2C هست. یکی میخواد اجاره خونه‌اش رو پرداخت کنه، یکی میخواد خدمت شما عرض کنم که خدماتی بگیره، شما نمیدونم دنگی رفتید یه جایی بیرون میخواد پولش رو حساب کنید، مسئله‌های از این جنس. ما برای اینها هم باید راهکار داشته باشیم در دایرکت دیبیت. و در انتها برسیم به این موضوع که الان کدوم یک از اپلیکیشن ها و سوپر اپ ها و نئو بانک ها الان دارن دایرکت دیبیت رو ارائه میدن. برخیشون رو میبینید: آسان پرداخت، دیجی پی، ایرانسل، تپسی، اسنپ بلو، پیپاد و اوانو. آیا واقعا با این ظرفیتی که این اپلیکیشن ها دارن، این تعداد تراکنشی که الان دارن به قول معروف از طریق دایرکت دیبیت انجام میشه، این تعداد کاربری که الان اومدن از دایرکت دیبیت استفاده میکنن،
قول معروف تناسب دارن با هم یا نه. این یه موضوعی که میتونیم خیلی بهش فکر کنیم. نیاز به تعامل با همه این پلیرهای اکوسیستم داره که باید همگی در کنار همدیگه قرار بگیریم و همکاری و تعامل داشته باشیم تا بتونیم دایرکت دیبیت رو به عنوان یک پرداخت و یک مدل پرداختی جدید به مردم بشناسونیم تا بتونن از این خدمت استفاده کنن. راحتی که دایرکت دیبیت داره شاید از اون راحتی که ما یه زمانی با بلیت اتوبوس بعضی از خدماتمون رو میگرفتیم چون پول خورد نداشتیم خیلی بیشتره. اون سهل و سرعت، اون اعتماد، اون اطمینان و امنیتی که در دایرکت دیبیت هست واقعا در سایر مدل‌های پرداخت به نظر میاد خیلی کم رنگ‌تر باشه. ممنونم.